سلام، به کانال ما خوش آمدین. امروز میخوام این 3 موتیف طرح کریسمس رو به شما آموزش بدم. موتیفمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم. یه بس میزنیم. 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. 2 زنجیره اضافه میزنیم برای مدلمون. 1 2. 11 پای بلند میبافیم. فاصله‌شون 2 زنجیره میزنیم. 1 2 زنجیره. 1 2. یه پای بلند دیگه. 2 زنجیره. پای بلند. 2 زنجیره. پای بلند. و ادامه میدیم تا آخر رج. رسیدیم به پایان رج 1. حلقه جادوییمون رو میبندیم. 2 زنجیره میزنیم و وصل میکنیم به 3مین زنجیره. رج دوم با یه بست وارد زنجیره میشیم، چون از توی زنجیره شروع میکنیم. 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3 میزنیم با یه پای کوتاه به زنجیره بعدی. 3 زنجیره. 1 2 3 توی زنجیره بعدی. 1 2 3 توی زنجیره بعدی. ادامه میدیم تا آخر رج. رسیدیم به پایان رج 2. 3 زنجیره زدیم و بس میزنیم به شروع رج ما. رسیدیم به رج 3. با یه بست وارد زنجیره بعدی میشیم. 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3 به عنوان پایه اول. 3 پای بلند دیگه میبافیم. کلا میشه 4 این 2 3 4. زنجیره بعدی دوباره 4 پای بلند. 1 2 3 و 4. توی تمام زنجیره هامون 4 پای بلند میزنیم. میبافیم تا آخر رج. رسیدیم به پایان رج 3. یه بس میزنیم به شروع رج. شروع رج 4مون رج آخر 4 پای بلند اینجا داریم. میریم روی پایه دوم و 7 زنجیره میزنیم. 3 4 5 6 7. زنجیره ها رو برمیگردیم به انتهای کارمون و یه بس میزنیم که به این بافتمون پیکوت میگن. 5 زنجیره. 1 2 3 4 5. پایه دوبل میبافیم. 4 پای بلند بعدیمون روی پایه دومی. یه پایه دوبل میبافیم. 8 زنجیره. 1
2 3 4 5 6 7 8. یه پیکوت میزنیم به انتهای کارمون. ده تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و یه بست میزنیم به کنار بست قبلیمون. 8 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8. دوباره یه بست کنار بستای دیگه. اینجا 3 تا پیکوت داریم. یه پای دوبل دیگه روی پای بلند دیگه. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. 4 تا پای بلندای دیگه‌مون روی دومین پایه. 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 و یه پیکوت میزنیم. و یه پای کوتاه میزنیم روی پای بلند بعدی. پنج تا زنجیره. 1 2 3 4 5. یه پای دوبل روی دومین پایه از 4 تایی. و این بافتمون رو تا انتها ادامه بدیم. رسیدیم به آخر رجمون. 5 تا زنجیره میزنیم و وصل میکنیم به شروع رجم. موتیف ما تموم شد. امیدوارم که دوست داشته باشید. تا آموزش بعدی. موتیفمون رو با حلقه جادویی شروع میکنیم. یه بست میزنیم. و 7 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7. یه پای دوبل کنارش میزنیم. سه تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. دوباره یه پایه دوبل کنارش میزنیم. سه تا زنجیره. یه پایه دوبل. اینو تا انتها ادامه میدیم. رسیدیم به پایان رجمون.
حلقه جادویمون رو میبندیم. 3 تا زنجیره زدیم و وصل میکنیم به شروع رجمون. 4 تا زنجیره میشمریم، 1 2 3 به 4مین زنجیره یه بس میزنیم. کلا این رجمون 12 تا پایه دوبل داره. رج دوم با یه بست وارد زنجیره میشیم. 4 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 و توی زنجیره بعدی یه پای کوتاه میزنیم. 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 توی زنجیره بعدی یه پای کوتاه تا آخر ادامه میدیم. رسیدیم به پایان رجمون. 4 تا زنجیره زدیم و وصل میکنیم به شروع رجمون. رج سوم وارد زنجیره ها میشیم، یه بس میزنیم، 2 تا پای کوتاه میزنیم، 1 2 تا 5 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 انتهای زنجیره هامون میایم، یه بس میزنیم، میکشیم بیرون مستقیم. به این بافت میگم پیکوت یا گره، فرق نمیکنه. 2 تا پای کوتاه دیگه میزنیم تموم روی زنجیره هامون. وارد زنجیره بعدی میشیم، 2 تا پای کوتاه، 10 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 تا زنجیره برمیگردیم. از آخر 4می رو در نظر میگیریم و یه پیکوت میزنیم. پنج تا زنجیره، 1 2 3 4 5 تا انتها میایم و یه پیکوت میزنیم. هفت تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیرها رو میایم تا آخر و یه پیکوت میزنیم. پنج تا زنجیره دیگه، 1 2 3 4 5 زنجیره ها رو تا انتها میایم و آخری زنجیره یه دونه پیکوت میزنیم. همیشه اینجای آخر زنجیره رو بگیرین و نخو بکشین بیرون که پیکوتاتون قشنگ بیفته. دوباره 7 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 دوباره زنجیره رو میاد انتها و پیکوت میزنیم. ما اینجا 3 تا زنجیره داشتیم. اول کار روی تمام 3 تا زنجیره هامون پای کوتاه میبافیم. 1 2 3 2 تا پای کوتاه دیگه روی زنجیره هامون میزنیم. 1 2 دوباره میریم زنجیره بعدی، 2 تا پای کوتاه، 1 2 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 یه پیکوت میزنیم.
2 تا پای کوتاه دیگه توی همون زنجیر 1 2. این کار رو ما تا انتها ادامه میدیم. توی تمام زنجیره هامون 2 تا پای کوتاه میزنیم، یه پیکوت. بعد دوباره 2 تا دیگه پای کوتاه میزنیم. توی تمام زنجیره هامون 4 تا پای کوتاه میخوره. کلا رسیدیم به پایان رجمون. 2 تا پای کوتاه ها رو توی این زنجیره زدیم. بس میزنیم به شروع رجمون و در آخر زنجیره. موتیف ما تموم شد. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا آموزش بعدی. موتیفمون رو با حلقه جادویی شروع میکنیم. به این صورت از زیر حلقه میکشیم بیرون و یه بس میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. 2 تا پای بلند دیگه کنارش میبافیم. 1 2. 3 تا زنجیره. 1 2 3. 3 تا پای بلند دیگه کنارش میبافیم. 1 2 3. 3 تا زنجیره و ادامه میدیم تا آخر. 6 تا ستایی باید پای بلند داشته باشیم. رسیدیم به پایان رجه 1. 3 تا زنجیره زدم، حلقه جادوییمون رو بستم و یه بس میزنم به شروع رجه. شروع رجه 2 چون از وسط زنجیره ها باید شروع بکنیم، روی پای بلندامون بافت نامری انجام میدیم. 1 2 و توی زنجیرمون 3. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. 2 تا پای بلند دیگه کنارش میزنیم. کلا میشه 3 تا. 2 هم 3. 5 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5. 3 تا پای بلند دیگه کنارش میزنیم. 1 2 و 3. یه زنجیره میزنیم. 1. دوباره میریم توی زنجیره. 3 تا پای بلند. 2 3. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. 2 تا پای بلند دیگه کنار پای بلندا. 1 2 3. یه زنجیره میزنیم و ادامه میدیم تا آخر رجه. رسیدیم به پایان رجه 2. یه زنجیره زدیم و وصل میکنیم به شروع رجه. رسیدیم به رجه 3 و چون باید از توی زنجیره هامون بافت رو شروع بکنیم، بافت نامری انجام میدیم تا برسیم به وسط کار. 1 2 و توی زنجیره 3. 3 تا زنجیره میزنیم. 1
2 3. 2 تا پای بلند دیگه کنارش میزنیم. 1 2. بلند شد. 3 تا پای بلند. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. دوباره 3 تا پای بلند. 1 2 3. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. و دوباره نمونه اینو کنار زنجیره میبافیم. 1 2 3. 3 تا زنجیره. 1 2 3. دوباره یه 3 تای دیگه پای بلند کنارش میبافیم. 1 2 3. میریم توی زنجیره بعد. 3 تا پای بلند. 1 2 3. 3 تا زنجیره. 1 2 3. 3 تا پای بلند. 2 3. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. دوباره 3 تا پای بلند. 2 3. 3 تا زنجیره. 1 2 3. دوباره 3 تا پای بلند. 1 2 3. رج سومون 4 تا دسته 3 تایی پای بلند داریم. بین 2 تا دسته اولیا با 2 تا دسته آخریا 3 تا زنجیره است، ولی وسطش 5 تا زنجیره میخوره. رسیدیم به پایان رج 3. وصل میکنیم به شروع رجمون. رج 4 وقتی بست رو زدیم یه زنجیره میزنیم و روی تمام پایه هامون 3 تا پایه هامون پای کوتاه میزنیم. 1 2 3. روی زنجیره 3 تاییمون 2 تا پای کوتاه میزنیم. 1 2 و یه پیکوت میزنیم به این صورت که 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3. برمیگردیم به شروع زنجیره هامون، یه بست میزنیم و جمعش میکنیم. به این میگم پیکوت. 2 تا پای کوتاه. 1 2 و روی پای کوتاه هامون مجددا پای کوتاه میزنیم. 1 2 3. روی زنجیرمون زنجیره 5 تاییمون 2 تا پای کوتاه. 1 2. یه پیکوت میزنیم. 1 2 3.
2 تا پای کوتاه، 1 2. به وسط بافتمون که رسیدیم 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. توی زنجیرمون 2 تا پای بلند نیمه میبافیم و یکی میکنیم، 1 2 و یکی میکنیم. یه پیکوت میزنیم، 1 2 3. سه تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 و توی زنجیرمون یه پای کوتاه میزنیم، یه پای کوتاه دیگه میزنیم، کلا میشه 2 تا پای کوتاه. یه پیکوت، 1 2 3. و روی پای بلندامون پای کوتاه، 1 2 3. دوباره رسیدیم به زنجیره 3 تایی، 2 تا پای کوتاه، 1 2 یه پیکوت، 1 2 3 دوباره 2 تا پای کوتاه، 1 2 تا. میایم دوباره روی پای بلندامون پای کوتاه میبافیم، 1 2 3. دوباره روی پای بلندامون پای کوتاه، 1 2 3. و این کار رو تا آخر ادامه میدیم تا تموم بشه. رسیدیم به پایان رج 4، رج آخر. پای کوتاه ها بافته شد و وصل میکنیم به شروع رجمون. یه بس میزنیم و در آخر یه زنجیره. این موتیف ما هم به پایان رسید. امیدوارم که دوست داشته باشید. تا آموزش بعدی.